بسم الله الرحمن الرحیم و افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی الهی انطقنی بالهدی و الهمنی التقوی. هدیه به پیشگاه با عظمت حضرت ختمی مرتبت صلی الله علیه و آله و سلم و اهل بیت مکرمش علی الخصوص امیر المؤمنین علیه افضل صلوات المصلین. صلواتی مرحمت کنید. عرض ادب، ارادت، خاکساری، التجا، استغاثه به محضر پرخیر و برکت حضرت بقیت الله الاعظم، روحی و ارواح من سواه و فداه و عجل الله تعالی فرجه الشریف. صلوات دیگری محبت کن. محمد و عجل فرجه الله. هدیه به پیشگاه امام امت، شهدای عظیم الشأن، شهدایی که در ورودی مسجد مایه برکت این مکانن، شهدای مقاومت، نصرت اسلام و مسلمین بر وحشی‌های صهیونیست. شادی روح مرحوم آیت الله مهدوی، سلامتی رهبر معظم انقلاب و همه مجاهدان راه حقیقت. صلوات دیگری محبت کنید. عجل فرجهم. با یه نگاه آسیب شناسانه ما در رفتار دینیمون در جامعه دو افراط و تفریط میبینیم. خیلی جاها لازمه راجب اون تفریط سخن گفته بشه. اون تفریط اینه که ما اسلام رو تقلیل بدیم و منحصر کنیم در بعض فروع فردی فقط. اسلام رو دغدغه هاش رو به گوشه ای از احکام فرعی فقط تقلیل بدیم. طبعا دشمنان دین هم خیلی خوشحال خواهند شد، کما اینکه استقبالم شده، می شده، خواهد شد. بعضی از داعیه داران این نوع نگاه مورد استقبال و توجه و تکریم دشمنان دین و ستمگران واقع میشه. نه الان باشه، قبلا هم همینطور بوده. همون موقعی که اهل بیت علیهم صلوات الله را در فشار شدید قرار میدادن، بعضی از فرزندان و امامزادگان را، فرزندان اهل بیت و امامزادگان را تکریم میکردن، پست میدادن، تجلیل میکردن، تریبون میدادن، مثل زید ابن حسن و حسن ابن زید ابن حسن که از دستگاه های طاغوت اون زمان امیر مدینه شدین. حسن ابن زید ابن حسن برای اینکه بگن ما با اهل بیت مشکل نداریم، ما با جعفر ابن محمد مشکل داریم. کما اینکه امروز هم در این زمینه هست، بعضی از دشمنان دین میگن ما با مثلا اسلام و علما که مشکلی نداریم. ولی همین ممکنه فرض بفرمایید یک کسی را تکریم هم بکنه. شاه هم این کار رو میکرد. بعد از آقای بروجردی رحمت الله علیه در گفتن تسلیت سعی کرده بود، البته اونجا نمیخوام جسارت به اون بزرگان کنم، سعی کرده بود با ظاهر تکریم یک عالم دیگری رو حذف کنه. این که بوده. بیشتر جاها هم چه بسا باید راجع به این تفریط صحبت کرد. منتها خب چون باید بیان مسئله متناسب حال و مقام باشه، من این بحث رو اینجا این قسمتش رو بیان نمی کنم، چون بین بنده و مخاطبینم اینجا در این که این تفریط اتفاق نظر هست
و اینجا زیاد راجع به این موضوعات هم اتفاقا احتمال زیاد صحبت میشه. یه جنبه افراط هم داره که بنده شاید به خاطر مسائل فردی و شخصی باهاش مواجه شدم با این مشکل جدی. فکرم کردم روش که چرا چنین شده. به نظرم رسیده که این از مشکلات ماست در جامعه. واقعش رو هم بخوام بگم یه خورده آسونتر هم هست این آسیب شناسی، درد سراش و حواشیش کمتر. اون جنبه تفرید بود. جنبه افراط اینه که بدون در نظر گرفتن بعضی از ابعاد مهم دین اسلام رو تقلیل بدیم به رویکردهای سیاسی اجتماعی. عرض کردم تو اون قبلیه یه تفریطی است و یه افراطی. و اگر به بنده بگن که عامل مانع بعضی از پیروزی‌های عظیم، چشمگیر، اتفاقات مهم، حتی این اتفاق اخیر که خدا انشالله مردم غزه رو بر این صهیونیستا چنان پیروز کنه که لازم نباشه برادرهای بزرگترش وارد عرصه بشن، این چرا به اندازه‌ای که باید ما توقع داشتیم همدلی ایجاد میکرد به اندازه‌ای که باید؟ اگر از من بپرسن میگم حتما یکیش اینجاست. یه مشکل اینجاست. کجاست مشکل؟ مشکل اونجاییست که این حقیقت که اسلام حتما ابعاد سیاسی اجتماعی داره و اصلا خیانت بزرگ به اسلامه و اگر ما قائلیم که سقیف خیانت به اسلام شد چون جنبه حکومت امیرالمومنین غصب شد، اصلا امامت امیرالمومنین که قابل غصب نبود که، علم امیرالمومنین که قابل غصب نبود که، مکارم اخلاقش و فضائل معنوی امیرالمومنین که قابل غصب نبود، اون نماز عظیم امیرالمومنین که مرحوم امام رحمت الله علیه در همین کتاب 40 حدیث می‌فرماد و عظمتش قسم که و انه لقسم عظیم، که اگر انبیا و ملائکه همه پشت به پشت هم بدن بخوان یه لا اله الا الله امیرالمومنین رو بگن نمیتونن. چیو گرفتن از امیرالمومنین؟ حکومت رو گرفتن. خب در این که این موضوع مهمه حرف زیاده، بندم مفصل راجع بهش صحبت کردم جایی. اما خب حالا که این مهمه ما باید چیکار کنیم که به این مهم برسیم؟ ممهداتش، مقدماتش چیه که ما به این ابعاد اصلی مهم برسیم؟ مخصوصا در اون جایگاهی که ما قدرت داریم. بخواید شما یا نخواید امروز اسلام و مسلمین در دوره پهلوی نیستن که شما یه تو سری خوری باشی برای اثبات خودت هی باید بیای نهج البلاغه رو بیان کنیم ما حرف داریم. دوره قاجار نیست که بیدین ها حمله می کردن به اسلام، ما هم چون چیزی دستمون نبود یه گوشه‌ای باید هی سعی می کردیم یه حرفایی بزنیم. امروز قدرت دست دیندارانه. چی کار کنیم ما بتونیم با مردم گفتگو کنیم؟ چی کار کنیم که ما دلهای بیشتری رو به سمت اسلام جذب کنیم و دلهای کمتری رو پیوندشون رو باعث گسستش بشیم؟ چیکار کنیم؟ چیکار کنیم بتونیم حرف بزنیم؟ چیکار کنیم صداقت ما رو باور کنن؟ چیکار کنیم به قدرت رسیدنمون رو قدرت طلبی نپندارن؟ اون چیه؟ اون قدری که بنده نگاه کردم اینه که ابعاد فردی که اینا پایه اقدامات.
هر کسی بخواد به یه بار مسئولیت اجتماعی برسه یه آمادگی قبلی لازم داره. ما در این زمینه به نظرم دچار آسیبیم، خیلی باید تلاش کنیم. حالا اشاره میکنم خیلی بحث اینجا گسترده است. منم متاسفانه چون بعد از اینجا جلسه‌ای دارم، پیشنهاد خودم بود که جلسات به سمت پرسش و پاسخ بره، ولی متاسفانه من این چند هفته جلسه دارم، نه اینی که مثلا وقت ندارم یا برای این گفتگو ارزش قائل نیستم. اتفاقا به نظر من ما به شدت مشکل گفتگو داریم، اصلا توان گفتگومون کمه، مسئولینمونم عمدتاً گفتگو بلد نیستن. مناظرات نشون میده چند تا آدم محترم در سطحی که شورای نگهبان اینها رو صلاحیت اولیه‌شون رو تایید کرده بیان بشن ریاست جمهور، با هم تو مناظرات گفتگو میکنن، این آداب اولیه رو خیلی هاشون نمیتونن رعایت کنن، خلاف شرع مرتکب میشن تو همون جلسه، مرا میکنن، جدال میکنن، اهانت میکنن، بی سند نسبت میدن. دیدید دیگه دوره‌های مختلف. اصلا یه مشکلی الان میخوان برای انتخابات چجوری یه کاری بکنیم اینا رو ببندیمشون که خیلی هر دفعه سعی میکنن فضا رو از حالت گفتگو به سخن گفتنهای گسسته بی ربط به هم بین اینا فاصله قرار بدن که اینا یقه همو پاره نکنن. ما مشکل گفتگو داریم به شدت، انسداد گفتگو بلکه داریم. چیکار باید بکنیم؟ و در سیره اهل بیت چی داریم؟ انشالله صورت سوال معلوم باشه. ما بیش از این که بخوایم پرچم مسائل اجتماعی رو بلند کنیم که بلند کردنش لاجرم قطعیه، بعد اون کسایی که میخوان پرچم بلند کنن یه ویژگی‌هایی داشته باشن. اولین قدمش اینه که اسلامشون باید اصیل باشه. اسلام اصیل هم اسلام فقاهتیه. اگر کسی در این زمینه شک داره، پرچمداران اسلام سیاسی اجتماعی کیان؟ هم امام هم رهبری. اتفاقا من میگم این خیلی موضوع خوبیه اینجا برای حکمیت این موضوع که کاملا فقاهتی هست. یعنی چه اسلام فقاهتی؟ اسلام فقاهتی و اجتهادی اسلام متخصص یا اسلام مراجعه به متخصص. امروز در جامعه ما نگاه نکنیم که فلان آقا یا فلان خانوم فلان حکم شرعی را خوب بهش ملتزم نیستن. برگردیم ببینیم ما چقدر به احکام شرعی ملتزمیم، ما چقدر اهل رساله ایم، ما چقدر اهل مراجعه و استفتاییم، چقدر اهل مراجعه به عالم ربانی هستیم، یا یه جوری همه رو یه طوری زدیم یه آقا مونده فقط، اونم یه رو در وایسی مونده، برای همه عیب تراشیدیم. بسیاری از مشکلاتی که امروز تو جامعه هست من معتقدم که طیف ما به وجود آورده. اسلام فقاهتی میگه حرمت افراد باید حفظ بشه. حرمت افراد نه حرمت همحزبی ما، حرمت مسلمان بالاتر حرمت مؤمن. مؤمن هم تعریفش معلوم. همه شما مؤمنید، همه مسئولین ما مؤمنن. در تعریف فرقه‌ای و تعریف اولیه همه مؤمنن و حفظ حرمت مؤمن همیناست، مگر این که کسی خطایی کرده احکام دین اجازه بده که او هتک حرمت بشه، مثلا تشهیر صورت بگیره.
این خودش بحث دیگه. تشهیر یعنی یه نفر رو پرچمش کنیم، این تو دینه دیگه. ما اینو رعایت نکردیم. اگر امروز در جامعه ما جمع زیادی از مردم، یا زیاد رو بردارید بگید جمعی از مردم نسبت به مسئولان چه اینوری چه اونوری به شدت بدبینن، برید ببینید در 20 سال گذشته کیا همه رو یا اکثر رو به دزدی منتسب کردن و صدای خیلی هم در نیامد، چون گفتن خب ما رو که نمیگه، فلانی رو میگه. رئیس حزب ما که نیست، وزیر دولت ما که نیست، وزیر دولت اوناست. خب دزدن دیگه. اینا خلاف فقه بوده و هست. تو مسائل فردیش هم اینطور. اسلام فقاهتی اوصافی داره. اگرم امام بالندگی پیدا کرده که یکی از چیزهایی که به نظر من درد بی درمان ما رو میتونه درمان کنه، همین مباحثه 40 حدیث امام خیلی خوبه. مباحث اخلاقی اول درس فقه آغاز که متاسفانه به روز منتشر نمیشه. همینا از اون حالت همیشه طلبکار بعد برگردیم ببینیم که ما چه تصویری برای جامعه درست کردیم. ما چه تصویری درست کردیم. یه صلواتی مرحمت کن. اون افراد اخلاقی رو چقدر تخریب کردیم. یکی از خسارت‌هایی که شماها اکثرتون دیدید اینی که در این دانشگاه از استثناءات این بود که چند فقیه برجسته اخلاقی رفت و آمد می‌کردن. بعضیاشون هم مورد نواختن اینجا قرار می‌گرفتن. خود تاریخ دانشگاه رو بخونید. خدا مرحوم آقای مهدوی رحمت الله علیه و رحمت کنه. گاهی اون اسلام فقاهتی که حقیقت دین خدا جایی رو واجب و حرام تعیین کرده، لابد این در مصلحت ما، در رشد ما، در کمال ما اثر داره. نه اینکه اینا رو گفته که گفته ما یه چیزای دیگه ای رو اصل میدونیم. خطوط قرمز برای ما چیزای دیگه است. خود ایشون رحمت الله علیه با اون سعه صدرش چقدر مورد حمله واقع میشد. برید ببینید. خدا سایه حضرت آیت الله باقری رو سر ما حفظ کنه. واقعا حضور تمام وقت دائمی فیزیکی ایشون از نعمتهای بزرگ خدا بود و خدا انشالله برای این دانشگاه افرادی رو بعد از اینها مبعوث کنه. خیلی مهمه دیدن این افراد که کجا داغ میکنه و کجا سرده، کجا موضع میگی کجا حرف میزنه. چند شب پیش محضر یک ربانی بودم، یا آقای اونجا بود راجع به یه مسئولی یه جمله‌ای گفت که بوی طعن میداد غیر مستند. بلافاصله رفت تو کلامش و گفت زحمت درست کردی برا ما، تغییر کرد. اگر اسلام فقاهتی برای اون کسانی که از بن دندان وقتی فریاد میزنن برای دفاع از دین و توسعه دین در اجتماع حمایت نشه، ازش برداشت نشه، اثرش تو جامعه اینه که دیگران هم احکام الهی براشون مهم نیست. امر معروف و نهی از منکر را فضولی میبینن.
و امر به معروف و نهی از منکر هر جایی به حسب همونجاست. اینجا بین ما یه چیزاییه، جاهای دیگه یه چیزای دیگریه. هر قومی گروهی به یه چیزایی مبتلان. چقدر ما با ربانیین ارتباط داریم. حالا یه وقتی بود، من یادمه شاید 15 سال پیش بود مثلا، بالاخره شما هر وقت میومدی نماز آیت الله باقری رو میدیدی. حالا فرصت الان کمه بتونیم بریم دست به عبایشون بکشیم. خب اونجا دیگه در دسترس قرار داده بودن، اما اگر نبود ما خودمون باید یه فکری به حال خودمون بکنیم. گنج خدا هم تمام نمیشه که ما بهانه خوبی داشته باشیم برای اینکه بگیم یا کهولت سن یا رحلت بعضیشون باعث شد که ما از دست بدیم. جستجوش که لازمه، حداقل تشنگیش که لازمه. آدمی که تشنه است چون مثلا دسترسی به آب پیدا نمیکنه که جستجو رو رها نمیکنه، طلب رو رها نمیکنه، که فراموش نمیکنه، که این رو در خودش یک خلأ میبینه اگه ببینه. فاصله گرفتن از اون اسلام فقاهتی هم نزدیک شدن به فضای مرحوم آقای شریعتیه. اینا رو میگم که شما ببینید. چه بسا که کسی با یه نفر تفاوت فکری احساس میکنه ولی عملا مانند او عمل میکنه. من هر چه نگاه میکنم میبینم ارتباط با یه عالم ربانی به ما خیلی خسارت زده. آدم با کسی زندگی کنه یا تعامل کنه یا رفت آمد کنه که این آبروی افراد براش مهمه. مؤمنین حرمت دارن. بابا این دستورات غلاظ و شدادی که برای بهتان و تهمت و غیبت و اینا گفته شده مال اون وقتی که یه نفر به یه نفر بگه. الان توییت میزنه طرف دروغ میگه علیه کسی در لباس یکی مثل ما، در مطالبه یه حرف حق. چون از مبانی فاصله گرفته. چه میزان بی اخلاقی های عجیب غریب به صورت گسترده در فضای مجازی ما و دوستانمون داریم. دیگران رو کار ندارم، چون دیگران که محل بحث من نیستن. اگر یکی رفت در لشکر امیرالمومنین، همون جور که امیرالمومنین صلوات الله علیه بعضی از اینها رو از بعضی از اشتباهات نهی میکرد، نمیگفتن آقا این لشکر معاویه رو ببین، که اون که فرمود انفروا الی اعداء الله و اعداء القرآن و اعداء السنه و اعداء الرسول. اونا که وضعشون معلومه. که این طرف چی؟ حضرت وسط جنگ تذکر میداد. آیا ما در گفتگو با جامعه بی مشکلیم، راحت میتونیم حرف بزنیم، حرفمون رو میفهمن، صدق حساب میکنن، خیرخواهی میبینن، از سر دلسوزی میبینن، حرف عقلانی میبینن؟ قاعدش اینه که حرفای دینی اینجوری باید باشه. تنها راه درمان میبینن. اگه نمیبینن فقط اونا مشکل دارن، یا از مسلمانی ما هم هست، یا ما خیلی دغدغه داریم بیایم به جامعه کمک کنیم. آمادگی فردی لازم نداره. آمادگی فردی لازم نداره. در لباس یک کسی که از بن دندان به خون شهیدان اعتقاد داره
بعد شما متکثر ببینید زیر و رو میکشه در مسئولیتش، فریبکاری میکنه، بی اخلاقی میکنه، دروغ میگه، میخوای بقیه چجوری رفتار کنن، چجوری برداشت کنن. بهترین فرصت‌های انسجام اجتماعی رو به راحتی تبدیل میکنیم به نقاط یقه‌گیری. دیگه اصلا از ساده ترین فروع مسائل وحدت در جهان اسلام مسئله فلسطین. یه عده پیدا شدن الان میرغضبایی که معلوم نیست کی اینا رو به این مسئولیت منسوب کرده، کی اینا رو تایید کرده، اصلا خودشون چی کاره هستن، اصلا بگردن ببینن کی راجبه چه چیزی چه موضعی گرفته، چی کاره ای. چی کاره ای؟ آسون ترین بحثی که میشه روش جمع شد همه رو متحد کرد، اینو چرا تبدیل به یقه کشی میکنی؟ اون اسلام فقاهتی میگه اول مؤمن مشغول به عیوب نفسش. من تو همین دانشگاه یه بار گفتم، الانم که حرفش داغه یه بار دیگه دارم میگم، مسابقه گذاشتم، گفتم جایزم میدم، خیلی اگر رگت برای فلسطین ورم میکنه بگو یه خطی ما در فلسطین چیه که براش انقدر داریم هزینه میدیم، بعد ببینین یه خطی رو چقدر روش کار کردی. یه جایی برای معلم‌ها من صحبت میکردم، گفتش که ما وقتی میگیم مرگ بر اسرائیل بچه ها فریاد نمیزنن. ما برای چی باید فریاد بزنن؟ چی گفتی که فریاد بزنه؟ چه باوری به او منتقل کردی؟ بهترین معلم مدرسه، محبوبترین معلم مدرسهش تویی یا اونی که سر کلاس سوغلمه به اسرائیل میزنه؟ برای چی باید بیاد اتفاقا توی جمع نوجوانا بگه فریاد بزن، این سکوت کنه، احساس هویت هم میکنه. یه شیطنت بازیگوشی نوجوانانه هم توش هست. چرا باید با تو همراه باشه؟ تو چی کار کردی؟ بگردیم ببینیم که کی چی گفته. یقه گیری کنیم. این یقه گیری ها مال وقتی بود که قدرت دست من و شما نبود. اونجا این شکلی خوب نبود. تازه شما این راهپیمایی روز قدس قبلی رو چجوری برگزار کردی و بعدیشو چجوری؟ چقدر تونستی بقیه رو بیاری پای کار؟ چقدر حرف زدی؟ چقدر باورت کردن؟ چقدر تلاش کردی برای این گفتگو؟ چرا باید حرف تو رو قبول کنن؟ بعد حالا یه لیست درست کردن تو بعضی جاها که منم یه قدر خبر دارم، واکنش دهندگان، واکنش ندهندگان. واکنش در حد 1 توییت بود، 2 توییت و یه استوری. باریکل. این میزان از گیجی تو یکی از مهمترین نقاط قوت به راحتی میشه جهان اسلام آورد پای کار. عوض این که بیاد شروع کنه به هم افزایی، فرصت اینه که برای بقیه جافوش درست کنه. این میزان از طلبکاری عجیبه است. کسی میتونه تو مسائل سیاسی اجتماعی ورود کنه، مؤثر باشه که این هم خوب تغذیه شده باشه از جای درست، هم وقتی تماشا میکنن او رو مردم رو یاد خدا بندازه. وگرنه به فرمایش امیرالمومنین صلوات الله علیه
که بعضی از رفتارهای امروز ما، این مایی که میگم بدنه رو دارم میگم، اتفاقا الان مسئولان حتی رد 2 منظورم نیست، یعنی موضوع بحث من بدنه. سلام ماها مسئولین ارشد و نیمه ارشد اصلا تو این بحث منظورم نیست، راجع به اونها الان نظری، عنایتی، عطفی، تذکری ندارم. الان این مدل حرف زدن خودش مال همون مشکل خلأ گفتگوه، چون تو اون اسلام فقاهتی میگه که بهترین برداشت ممکن رو از حرف دیگران بکن. در این روی کرده خطا اصالت با بهتان، طرف انقدر باید قید بزنه، دفع دخلهای مقدر بکنه، آخر سر بد برداشت میشه. هم باید تغذیهش عمیق باشه، از راه درست باشه، در تعامل با ربانیین باشه. با 4 تا کلمه که ربانی نمیشه کسی، با محفوظات، با پاس کردن واحدهای، این که اتفاقی نمیفته. زی انسان مؤمن که با پاس کردن 4 تا واحد اتفاق نمیفته که. هم باید چپش پر باشه به قول معروف، هم دینداری او باورپذیر باشه برای جامعه. وگرنه شما بهترین حرف رو بزنی با ادبیات بد نمیپذیرن. ولو وحی بگی، خدا به پیغمبری که علم او رو خدا میگه عظیم، از جاهای عجیب پیغمبر این علمک ما لم تکن تعلم و کان فضل الله علیک عظیم. خدا گفته عظیم. من اظهار میکنم، اعتراف میکنم به اینکه این آیه رو نمیتونم بفهمم، چون بزرگ گفتن، من بگم بزرگ، من کوچکم میگم بزرگ، غنی به ذات و کبیر متعال. درباره علم پیغمبر میفرماد و کان فضل الله علیک عظیم. و من نمیفهمم پیغمبر، یا رسول الله من فقط میفهمم بزرگیت انقدر بزرگه که من نمیفهمم. به همین پیغمبر که وحی میگه به مردم، ما ینطق عن الهوا، بهترین حرف رو میزنه دیگه. بهتر از همش چیه؟ همش حرف وحیه. ان هو الا وحی یوحی. میفرماد که فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک. بهترین کلام مگر که وحی بالاترش که نیست، اونم فهم نبوی با اون علمی که و کان فضل الله علیک از. چون گاهی من آیم میخونم نه کج، هم کج میفهمم، هم کج میگم، هم ناقص میفهمم، هم شلوول و ناقص میگم. پیغمبر هم میفهمه و کان فضل الله علیک عظیما، هم درست میگه و کان فضل الله علیک عظیم. و ما ینطق عن الهوا. خدا میفرماد وحی هم که بگی پم شدن میرفتن، نمیپذیرفتن. فبما رحمت من الله لنت لهم. بهترین حرفم باید خوب گفت، یعنی هم باید خودش فردی درست تغذیه شده باشه، هم درست بگه. خب وقتی این رعایت نمیشه چی میشه؟ ما تو شرایطی هستیم که چند میلیونیم، عدد نمیگم که حاشیه نداشته باشه، ولی برای 2 3 یا چند برابر این جمعیت باید برنامه ریزی حکومتی بکن. کجا به راحتی به یه آدم تهمت میزنن؟ اونجایی که این آدم مورد پذیرش واقع نشده، راحت بهش تردید میشه.
شما راجع پدرتون زود دچار شبهه نمیشید چون دوستش دارید، ولی راجع به یه مسئولی که مال یه جناح دیگه است بگن فلانی دیدی اینم دوز از آب در اومد، یا حالا این همشون دوز، راحت میگه. دیگران هم راجع ما به همین راحتی میگن. چرا؟ چون ارتباط عاطفی نیست. جاهایی که باید ارتباط عاطفی برقرار میشده ماها را باور میکردن، ما فرصتها رو از دست دادیم و به سمتش هم نرفتیم اصلاحش کنیم، جبرانش کنیم. و همیشه هم در جایگاه آدم‌های طلبکار، بخوایم یا نخوایم، اون کسی که یه چیزی رو فهمیده، که مثال اعلاش، مصداق بارزش مثل اعلاش پیغمبر اکرمه، فهمیده، وحی هم هست دستش، میگه اینو باید خوبم بگی. در جایگاهی که میخوای با مردم گفتگو کنی یا با کسانی که میخوای اونها رو در ادعای خودت هدایت کنی که یه حرف حقی داری، خود هدایتگری توش علو هست، شما دیگه تکبر خرجش نکن. قولا له، برا فرعون قولا لینا، اگر در مقام گفتگو برای بست اجتماعی اون حرفای حق هستی، فرعون هم که مقابلته قولا له قولا لینا لعله یتذکر، جای خدام قرار نگیر. این که فرعون پدر سوخته انا ربکم الاعلی دیگه، خداوندگار تفرعونه، اصلا هر کی میخوام بگم پر روی متکبره میگن تفرعون داره، این خود فرعونه، اصلا خود ضرب المثل تکبره. با اینم میخوای حرف بزنی در مقام هدایت، قولا له قولا لینا لعله یتذکر، هدایتگر شما نیستی، انک لا تهدی من احببت، تو باید حقو بگی و یه جوری تلاش کنی که حق او بپذیره. او نخواست بپذیره، مکابره کرد، عناد ورزید، تکبر کرد، بی انصاف بود، خودش میدونه او خدا. ولی تو این مقام شما که میخوای حرف بزنی، شما وظیفت اینه که یه کاری کنی تا میتونی که او بتونه بپذیره. برای فرعون امیرالمومنین در جنگ صفین بود، یکی از گنده‌بک‌های سپاه معاویه چند نفر رو دعوت کرد، نفر اول رو زد، پسرش رو زد، نفر دوم رو زد، پسرش و برادرش رو کیو زد، اینا رو همه رو هم گذاشت، نیزش رو کرد تو اینا، رفت روشون وایسا، گفت حالا یکی بیاد. یعنی هم کشت هم اهانت کرد. امیرالمومنین سلام الله علیه رفت میدان، فرمود تو رو به کتاب خدا و سنت پیغمبر دعوت میکنه. امیرالمومنین عمرو ابن عبدود رو که اونقدر اهانت کرد به مسلمین در جایگاه هدایت، این اونجایی که شما میخوای با جامعه حرف بزنی و فکر میکنیم ما مطمئنیم، یقین داریم که ما وصل به یک کری هستیم از معارف حقه. حضرت نگاه کنید به عمرو ابن عبدود تو جنگ خندق فرمود 3 خواسته از تو دارم. اول این که تو رو دعوت میکنم به کتاب خدا و سنت پیغمبر. این یعنی چی؟ یعنی این که اگر عمرو ابن عبدود یا اون قاتل اهانت کننده در صفین میگفت این کتاب خدا و سنت پیغمبر که میگی چیه، حضرت نمیفهمد که حالا میکشمت باقیشو بعدن حوریا دم جهنم بهت میگن که. اون نخواست. این طرف آماده بود. 523 نفر رو شب لیلة الحریر یا لیلة الحریر کشت. ولی اگر اینا میگفتن چرا باهات میجنگیم، ما چی داری میگیم، ما چی میگیم، حرف میزد. کما اینکه نزدیک 100 روز سپاه رو نگه داشت. صدای سپاهش در صفین در اومد. چرا نگه داشت؟ سپاه و فرستا شوخیه مگه 90,000 نفر رو با خودت ببری 100 روز 90 روز از زن و بچه دور؟ برای اونام که خیلی سخت بود. 3 وعده غذا باید بدی در روز، هزینه‌اش بالاست، روحیه جنگی از بین میره. شما حساب کنین
مسابقات کشتی هست، این دو طرف میان به پر میکنن، میچرخن، رقص پا دارن، آماده است به رو دوشک. 400 طرف رو نگردی یخ میکنه دیگه. اصالت جنگ نبود که برای امیرالمومنین، اصالت هدایت بود. مجبور بشه می جنگه، بخواد به جنگه یه شب 500 نفرم میکشه، ولی این مجبور بشه این راوش ببندن. اصالت درگیری که نیست، اصالت هدایت. دعوت کرد، چقدر صحبت کرده اونجا حضرت، عجله نداشت برای درگیری. وسط جنگ به نقلی 2 از اصحاب امیرالمومنین فحش دادن به معاویه. معاویه که آقا حرمت به معنای حرمت مؤمن نداره که. اینجا اتفاقا باید دمت گم 4 تا بذار روش، چون تحریک و نیرو نظامی میخواد رو بجنگه. فرمود به اینا سیره اینا رو بگید. چرا ما شمشیر میخوایم مقابل اینا بکشیم؟ چرا ما مقابل اینا میخوایم شمشیر بکشیم؟ اینا رو برید بگید که هم بفهمی چرا شمشیر میکشی، هم حرفی نزن. خوشم نمیاد که شما سباب باشید، فحاش باشید. اینا مال اسلام فقاهتیه. اسلام فقاهتی از ریشش از کجاست؟ مجتهد از قول و فعل و تقریر معصوم و کلام قرآن میگیره اینا رو دیگه. یه زمانی ما عرض میکردیم، بحث اینجا نگه میدارم، من خیلی با احتیاط حرف میزنم، با سانسور، چون میخوام حرف درست منتقل بشه، وگرنه سرعت بحث رو بیشتر میکردم. یه زمانی ما میگفتیم آقا فلان عالم از فلان مذهب را همونجور که آقا فرموده به شکل ظالمانه مسئولین ارشد باهاش دیدار خصوصی نکنن. اولا مردم اون مذهب و سایر مذاهب میگن شما چرا با اینی؟ چرا همون جور که اگر شما احساس کنی یه حکومتی یهو به یه عالمی تو قوم یه پیامی میده شما تعجب میکنی، بدبین میشی. آقا فرمود نکنید این کارو. گفتن برای وحدته. این که وحدت نبود که. این همه عالمن، چرا به یه نفر امکانات میدی؟ چرا یه نفر رو میبری با برترین آدم‌های مهم، شخصیت‌های مهم کجا دیدار کنن؟ این بعدن دیگه نمیتونن مدیریتش کنن. گفتن برای وحدته. خلاف وحدت بود. بعد که او جفتک اندازی کرد، جفتک اندازیاش واضح تر از قبل شد، حالا همونا که برای وحدت بود فحش میدن. این آقا این دیگه طرفدار نداره، طرفدارش بیشتر نشدن دیگه، لازم نیست شما با اینا گفتگو کنی. تو اسلام فقاهتی اجازه رفتار ماکیاولیستی نمیده. میگه دو دوزه بازی نباید بکنی، فریبکاری نباید بکنی، خلاف تعهد نباید عمل کنی. هی دچار بحران میشه. چرا؟ چون اون آبه. میگه این مثلا این خواهر فلان عیبو داره، اون نباید اون عیبو داشته باشه. تو اینجایی که کار دستت بود یه توییت نزدی که آبروی نفر رو بردی، اونو میبینی اینو نمیبینی، بعد میخوای او از تو قبول کنه، انصاف تو رو بپذیره، میخوای به راحتی در آغوش دشمن نره، شبهه علیه تو رو باور نکنه، تو زیر پای اونو نکشیدی که به تو باور نداشته باشه. یک بار ما دروغ بگیم، چه فردی چه اجتماعی، 1000 بار مجوز میدیم به طرف مقابلمون که ما بی‌اعتماد باشه. یه دروغ از ما بشنوه 1000 بار مجوز تو ذهنش داره
که حرف ما رو نپذیر. 1000 بار نپذیره حرف ما رو، باور نکنه ما رو، صدق ما رو، دلسوزی ما رو. حالا با این نگاه عرض میکنم بریم سیره امام سجاد رو ببینیم. یکیشو اشاره میکنم، بعداً راجبش گفتگو میکنیم. امام سجاد علیه السلام دیده بود به اسم اهل بیت بد عمل کرده. کی؟ دولت بنی امیه. دولت بنی امیه گفت ما هم اهل بیتیم، چون معاویه داداش ام حبیبه است، ام حبیبه هم همسر پیغمبره، او ام المؤمنین، این خال المؤمنین، ما هم بنی امیه، ما هم فامیلای خال المؤمنین، ما اهل بیت پیغمبر. و به اسم اهل بیت پیغمبر ظلم کردن، هم بنی امیه هم بنی عباس. پوست مردم رو کندن به اسم دین، همه خطبه به نام دین میخوندن دیگه. خب اونایی که حالا چیکار رو حذف بکنیم؟ زین العابدین سلام الله علیه حاکم نبود، یا میگن امیرالمومنین این کار میکرد، میگه چون قدرت داشت. زین العابدین حاکم نبود سلام الله علیه، از مغازه‌ای که او رو میشناخت خرید نمیکرد. گفتن چرا آقا راه دور میکنی؟ میگفت این منو میشناسه، نمیخوام حق زن و بچه‌شو به عنوان این که من پسر پیغمبر به من تخفیف بیش از حد بده، بگم این چنده، مثلا 10 تومنه بگه 4 تومن، نمیخوام. حاکم نبودا. طلبکاری برعکس کم میشد. خدا پیغمبرش هم میفرمان قل لا اسألکم، بگو علیه من لا اسألکم علیه اجرا. چند بار میگه؟ طلبی ندارم. تو کاروان غریب سفر میکرد، گفت اینا به زحمت نیفتن بخوان هوا من داشته باشن. اجازه نمیداد به اسم این که چون اهل بیت کسی براش کاری بکنه، در حالی که اگر امروز مثلا ما یه وقتی امام زمان ببینیم آدم دلش بخواد همه جونشو فدا کنه یه قدم برداره، ولی اونجا حضرت نمیخواست این اتفاق صورت بگیره. این که این فرد اهل بیت پیغمبره و همه کاره امته، این فرصت سوء استفاده نیست. چون از این سوء استفاده شده بود حضرت برعکس عمل میکرد. برعکس مهربانی هایی که زین العابدین سلام الله علیه با کسانی که شیعه او نیستن، او رو قبول ندارن، بی اعتنا به او خاندانشن، برید نگاه کنید. و در یک پروسه و روند 30 ساله، نه اینی که خب 6 ماه این کار رو بکنیم تا انشالله بعد دیگه برای انتخابات اسفند ماه دیگه این هر کی 2 تا روستا رو رئیس رو بگیره. این نه. باقیش برای بعد. ببخشید سر شما رو درد آوردم. اگر ثوابی داشت این روزه‌ای که میخونم، به روح شهدا امام امت مرحوم آیت الله مهدوی رحمت الله علیه تقدیم میکنم. خدا انشالله به برکت این روزه شیرخوار سید الشهدا امشب رو نقطه عطف در شکست این صهیونیستا قرار بده. این هم خودش از عجایبه. اصلا شما سیر اهل بیت رو نگاه کنید، اگر کسی بدهی به کسی داشت این کار رو نمیکرد. یعنی اگر امام حسین علیه السلام میخواست بشینه حساب کتاب کنه که آقا من نمیتونم با این مردم حرف بزنم، 25 سال قبل از بابام چه کردن که امیرالمومنین فرمود دین دست اشرار اسیر بود، یه 4 سال 8 ماه 10 ماه چقدر امیرالمومنین بود، بعدش هم یه 20 سال دوباره چه کردن مردم بیر دغدغه، با اینکه میدونستن امام حسین با یزید بیعت نکرد، همه رفتن یا ترسیدن یا طمع کردن هرچی با یزید بیعت کردن. اگر امام حسین میگفتش که گور بابای این مردم به درک، هیچ کس نمیتونست بگه چرا، چون سال 55-6 معلوم بود امام حسین سلام الله علیه با یزید بیعت نکرده، خودشون نخواستن دیگه، نخواستن بیان سراغ من. اونی که خودش بلکه اعتبار اون
اسلام فقاهتیه هیچ وقت خودشو خلع مسئولیت نمیکنه که، هیچ وقت. وارد یه مسیری شد، برعکس همه اومدن اعتراض کردن، نهی از منکر کردن، این کارو نکن، این کار اشتباهه، بیشین سر جات. میش از سر جاش همه هورا براش میکشیدن، احترام براش قائل میشدن، احترامش هم داد. آقا هم یه وقتی فرموده بین نخبگان، گروهی از نخبگان امت، گروهیشون سید الشهدا احترامش رو از دست داد، کما اینکه صدیقه طاهره دوچار بهش اهانت شد، جسارت شد. او بنده خداست، یعنی ببرن هم نمیبره، استعفا نمیکنه، عقب نمیشینه، از دلسوزی استعفا نمیده، از خیرخواهی استعفا نمیده، چه بخوانش چه نخوانش. بلا تشبیه مثل مادری که کوتاه نمیاد، مادر بچه جفتکم بندازه، مادر مادریشو میکن. بعد که داشت میومد پیغام داد به کوفیان که شما دارید به خطر میافتید در کوفه، اهلی ما اهلیکم و نفسی ما انفسکم. شما زن و بچه‌تون تو کوفه به خطر میفته، منم زن و بچه‌ام میارم. این قرار بود که یه جای نقطه کانون جنگ باشه، بعد فرمانده جنگ زن و بچه‌شو یه جای بی خطری قرار بده. این چه رهبری هستی؟ شاهی اون وقت. اونی که رهبره مثل بقیه است، شهادتش خسارته ولی تغییر تصویرش خسارت بزرگتر. حالا اون نبره که تصویرش تغییر نکنه، بزرگتر از این حرفاست. او کار درست رو میکنه، تغییر تصویر هم عملا نمیکنه. همون نفسی ما انفسکم و اهلی ما اهلیکم. شما زن و بچه‌تون تو کوفه گیر عبیدالله میفته، منم زن و بچه‌مو میارم، با اینکه میدونم چی هم میشه، میدونم. بعد یک یک اینا رو فرستاد میدان. یک یک فرستاد. وسط میدان بود، چون خودش تنها شده بود دیگه، کسی رزمنده‌ای باقی نمونده بود. چپ و راست میدونی که نگاه کردید هیچ کس نمونده. نظر یمینا و شمالا. این آقایی نبود که بشکنه، ولی در یه حادثه 2 بار رو زد، همونجوری که مادرش رو زد. مادرش برای دفاع از امیرالمومنین سرزده در خونه انصار و مهاجر هم رفت. خودش به پیغمبر رو نمیزد اونجایی که مال خودش بود. اینجا سید الشهدا 2 بار پشت سر هم رو زد، برای اینکه عین اون فردی که بچه‌ای رو میبینه تو خیابون، خدا نکرده ماشین بهش زده فرار کرده، این بچه رو بغل میکنه، جلو هر ماشینی رو سعی میکنه بگیره اینو تا بیمارستان برسون. نمیگن آقا تو مجتهدی، تو دکتری، تو وزیری، الان این بچه جونش در خطره. حضرت دید 2 تا چیز هست که اتفاقاً به میل شخصیش باشه نباید رو بزنه. اما اول دید ناموس پیغمبر در خطره. تو با من اگر دعوا دارید، اینا دخترای پیغمبرن، پیغمبر حساس بود رو ناموسش. مرد نابینا میخواست خانه فاطمه زهرا سلام الله علیها بیاد، 3 بار پیغمبر اذن میگرفت، آماده ای با ابن مکتومم. دوباره میفرمود فاطمه جان مهیا شدی، حجابت کامله. سید الشهدا وقتی دید کسی نیست، چپ و راست رو نگاه کرد، صداش بلند شد هل من ذاب یذب عن حرم رسول الله. دیگه اینا که من نیستم اگه با من دعوا دارید، اینا حرم پیغمبرن. دشمن که دید بالاخره تونسته او رو به یه عنوان نگرانی صداشو در بیاره، شروع کرد به هلهله کردن. ارتفعت اصوات النساء بالعویل والبکا. گریه خانمان بلند شد، دیدن آقا لحظات عروج روح مطهرش، نگران اینهاست. مظهر غیرت خدا وقتی صدای گریه اینها رو شنید برگشتید خانم ها همینجور که گریه میکنن یه شیرخواری رو هم دست به دست میکنن.
عجز و در اینها دید دیگه کسی نمیتونست این بچه رو نگه داره، امکان نگهداریش نبود، هم بیتاب بود هم دیگه صدا نداشت، سر افتاده بود، چشما رفته بود، گاهی این لبا آرام باز و بسته میشد. مادر شیرخوار از خیمه بیرون نیومده بود. خدا مادرهای شهدا رو حفظ کنه، اونایش که رفتن رحمت کنه. نخواست سید الشهدا لحظه ای که طفل رو میگیره چشمش به این مادر بیفته. مادر رفت تو خیمه. حضرت وقتی اومد وضع این خانوما رو دید این بچه رو دست به دست میکنن، فرمود یا زینب ایتینی ولدی از صغیر لأودعه، بده میخوام باهاش ودا کنم. بچه رو که در آغوش گرفت دید شاید قبل از اینکه آقا خودش به شهادت برسه بچه از دست میره. اینو دیگه من دلی میگم. گفت اون مادر از خیمه بیرون نیامده، ولی معلومه که این مادر بیچاره این بچه از دست رفتنیه. بچه رو گرفت برد وسط میدان، عبا رو که کنار زد، دستشو که بلند کرد، یا قوم ان لم ترحمونی، مهم نیست به من نمیخواید رحم کنید، فرحموا هذا الرضیع، نمیبینید این کارش تمامه. چند بار در کربلا وسط صحبت کاری کردن سید الشهدا حرفشو دیگه ادامه نداد، داشت صحبت میکردید بچه دست و پایی زد، خون به صورت حضرت پاشیده شد، برگشت به اون نگاه کردید کار تمامه. 2 جمله گفت، هر دوش عجیبه، 2 جمله اتفاق افتاد. جمله اول و سید الشهدا فرمود، به آسمان نگاه کرد، عرض کرد خدایا اگر نصر نازل نمی کنی به ما صبر عطا کن. این حرف معلومه جوری جگر حضرت رو سوزوندن که از خدا طلب صبر کرد. هی نگاه میکرد به گلوی این بچه. هاتفی از غیب صدا زد، دعه یا حسین، حسین جان دل بکن، اینطوری خیره خیره نگاه نکن، دعه یا